اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الف لام را تلك آیات الكتاب المبین. الف لام را، این آیات کتاب روشنگر است. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. همانا ما آن را قرآن عربی نازل کردیم شاید شما دریابید. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. ما بهترین داستانها را با وحی کردن این قرآن بر تو بازگو می کنیم و مسلماً تو پیش از آن از بیخبران بودی. اذ قال یوسف لأبیه یا ابت اینی رأیت 11 کوكبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین. به یاد آور هنگامی را که یوسف به پدرش یعقوب گفت پدرم، همانا من در خواب 11 ستاره و خورشید و ماه را دیدم، آنها را برای خود سجده کنان دیدم. قال یا بنی لا تقصص رؤیاک علی اخوتك فیکیدوا لك کیدا إن الشیطان للإنسان عدو مبین. یعقوب گفت ای فرزندم، خواب خود برای برادرانت بازگو نکن که برای تو نقشه بدی می اندیشند. بیگمان شیطان برای انسان دشمن آشکار است. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك علیم حکیم. و این گونه پروردگارت تو را برمیگزیند و از تأویل احادیث می آموزد و نعمتش را بر تو و بر آل یعقوب تمام می کند، همان گونه که پیش از این بر اجدادت ابراهیم و اسحاق تمام کرد. یقینا پروردگارت دانای حکیم است. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. بیشک در داستان یوسف و برادرانش برای سؤال کنندگان نشانه ها و عبرت هاست. اذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. هنگامی که با خود گفتند یوسف و برادرش بنیامین نزد پدرمان از ما محبوب ترند، در حالی که ما گروهی نیرومند هستیم، بی تردید پدرمان در اشتباهی آشکار است.
اقتلوا یوسف او اطرحوه ارضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحین. یوسف را بکشید یا او را به سرزمینی دور دست بیفکنید تا توجه پدرتان فقط به سوی شما باشد و بعد از آن افرادی صالح باشید. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. یکی از آنها گفت یوسف را نکشید و اگر می‌خواهید کاری انجام دهید او را به قعر چاه بیندازید تا بعضی از کاروانهای رهگذر او را برگیرد. قالوا یا ابانا ما لك لا تأمنا على یوسف وإنا له لناصحون. و آنگاه نزد پدر آمدند و گفتند پدر جان تو را چه شده است که ما را بر برادرمان یوسف امین نمی شماری در حالی که ما خیر خواه او هستیم. ارسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. فردا او را با ما به صحرا بفرست تا از میوه ها بهره برد و بازی کند، همانا ما نگهبان او هستیم. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. یعقوب گفت آنکه او را ببرید مرا اندوهگین می کند و از این می ترسم که گرگ او را بخورد در حالی که شما از او غافل باشید. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. گفتند با اینکه ما گروهی نیرومند هستیم اگر گرگ او را بخورد به راستی آنگاه ما زیانکار خواهیم بود. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. پس چون او را با خود بردند و تصمیم گرفتند که او را در قعر چاه قرار دهند، به او وحی کردیم که قطعا آنها را از این کارشان آگاه خواهی کرد در حالی که آنها نمی‌دانند. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. و برادران شبانگاه گریان به نزد پدرشان آمدند. قالوا یا ابانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. گفتند ای پدر ما، همانا ما رفتیم که مسابقه دهیم و یوسف را نزد اساس خود گذاشتیم، پس گرگ او را خورد و تو هرگز سخن ما را باور نخواهی کرد
هرچند راستگو باشیم. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. و پیراهن او را با خونی دروغین برای یعقوب آوردند. او گفت چون این نیست بلکه هوای نفس شما کاری را برای شما آراسته است. پس کار من صبر جمیل است و بر آنچه میگویید خداوند مددکار من است. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. و کاروانی فرا رسید و پس آنها آورشان را فرستادند و او دلو خود را در چاه انداخت. پس چون بیرون آورد یوسف را در آن دید صدا زد و گفت مژده باد این کودکی است. و او را به عنوان یک کالا از دیگران پنهان داشتند و خداوند به آنچه می کردند آگاه است. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. و سرانجام او را به بهای اندک چند درهم فروختند و درباره او بی‌رغبت بودند. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. و کسی از اهل مصر که او را خرید به همسرش گفت جای او را گرامی دار، امید است برای ما سودمند باشد یا او را به فرزندی گیریم. و این چنین یوسف را در آن سرزمین متمکن ساختیم و تا از تأویل احادیث به او بیاموزیم و خداوند بر کارش چیره است ولیکن بیشتر مردم نمی‌دانند. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. و چون یوسف به مرحله بلوغ و کمال قوت رسید به او حکم و علم عطا کردیم و این چنین نیکوکاران را پاداش می‌دهیم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. و آن زنی که یوسف در خانه اش بود از او درخواست کامجویی کرد و درها را بست و گفت بیا در اختیار تو هستم. یوسف گفت به خدا پناه میبرم، بیگمان او عزیز مصر سرور من است، جایگاه مرا گرامی داشته است
مسلماً ستمکاران رستگار نمی شوند. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. و به راستی آن زن قصد او کرد و او نیز اگر برهان پروردگارش ندیده بود قصد وی می کرد. این چنین کردیم تا بدی و فحشا از او دور سازیم، بیگمان او از بندگان مخلص ماست. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. و هر دو به طرف در شتافتند و همسر عزیز پیراهن او را از پشت پاره کرد و در این هنگام شوهرش را نزد دریافتند. آن زن گفت کیفر کسی که خواسته باشد به خانواده تو بدی کند چیست جز این که زندان شود یا عذاب دردناکی ببیند. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. یوسف گفت او با اصرار مرا به سوی خود خوانده است و در آن هنگام شاهدی از بستگان آن زن شهادت داد اگر پیراهن او از جلو پاره شده پس آن زن راست میگوید و او از دروغ گویان است. و این کان قمیصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقین. و اگر پیراهنش از پشت پاره شده آن زن دروغ میگوید و او از راست گویان است. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. پس چون عزیز مصر دید که پیراهن او از پشت پاره شده است گفت این از مکر شما زنان است، بیگمان مکر شما زنان بزرگ است. یوسف اعرض عن هذا واستغفری لذنبك انك كنت من الخاطئین. ای یوسف از این ماجرا صرف نظر کن و تو ای زن برای گناه خود آمرزش بخواه، همانا تو از خطاکاران بوده ای. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. و این خبر به شهر رسید زنانی در شهر گفتند همسر عزیز برای کامجویی غلام خود را به سوی خود می‌خواند، به راستی محبت در قلبش نفوذ کرده است، مسلماً ما او را در گمراهی آشکار می‌بینیم. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن
سكينا وقالت اخرج عليهم فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك کریم. پس چون همسر عزیز سخنان مکرآمیزشان را شنید، کسی را به دنبال آنها فرستاد و آنها را دعوت نمود و برای آنها مجلس فراهم کرد و به دست هر کدام چاقویی برای بریدن میوه داد و به یوسف گفت بر آنان بیرون شو. پس زنان چون او را دیدند بزرگش یافتند و دستهای خود را بریدند و گفتند پناه بر خدا، این بشر نیست، این جز فرشته ای بزرگوار نیست. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين. همسر عزیز گفت این است همان کسی که مرا درباره او سرزنش کردید. آری به راستی من او را برای کامجویی به خود دعوت کردم. پس او خودداری کرد و اگر آنچه را که به او دستور میدهم انجام ندهد قطعا زندانی می شود و مسلما خوار و زبون خواهد بود. قال رب السجن احب الی مما يدعوننی الیه وإلا تصرف عنی کیدهن اصب الیهن وأكن من الجاهلین. یوسف گفت پروردگارا، زندان نزد من از آنچه اینها مرا به سوی آن میخوانند محبوب تر است و اگر مکر آنها را از من نگردانی به سوی آنان متمایل میشوم و از نادانان خواهم بود. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. پس پروردگارش دعای او را اجابت کرد و مکر آنان را از او بازگردانید، بیگمان او شنوای داناست. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. سپس بعد از آن که نشانه‌های پاکی یوسف را دیدند تصمیم گرفتند تا مدتی او را زندانی کنند. ودخل معه السجن فتيان قال احدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. و دو جوان همراه او وارد زندان شدند. یکی از آن دو گفت من خواب دیدم که انگور برای شراب می فشارم و دیگری گفت من خواب دیدم که نان بر سر حمل می کنم. پرندگان از آن می خورند، ما را از تعبیر آن آگاه کن، بیگمان ما تو را از نیکوکاران می بینیم. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه
إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. یوسف گفت پیش از آنکه طعام شما را بیاورند و تناول کنید شما را از تعبیر خوابتان آگاه می سازم. این چیزهایی است که پروردگارم به من آموخته است. همانا من کیش قومی را که به خدا ایمان نمی آورند و آنان به سرای آخرت نیز کافرند ترک کرده ام. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. و از کیش نیاکانم ابراهیم و اسحاق و یعقوب پیروی کرده ام. برای ما سزاوار نیست که چیزی را شریک خدا قرار دهیم. این از فضل خدا بر ما و بر همه مردم است ولیکن بیشتر مردم شکر نمیگذارند. یا صاحبی السجن أأرباب متفرقون خیر ام الله الواحد القهار. ای رفقای زندانی من، آیا خدایان پراکنده بهترند یا خداوند یکتای قهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. شما به جای خدا چیزی را نمی پرستید مگر نامهایی را که خود و نیاکانتان به آنها داده اید. خداوند هیچ دلیلی بر اثبات آنها نازل نکرده است. فرمان روایی تنها از آن خداوند است. فرمان داده است که جز او را نپرستید. این است دین راست و استوار، ولیکن بیشتر مردم نمیدانند. یا صاحبی السجن اما احدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. ای رفقای زندانی من، اما یکی از شما آزاد می شود پس سرور خیش را شراب خواهد نوشانید و اما دیگری پس به دار آویخته می شود. آنگاه پرندگان از گوشت سر او خواهند خورد. امری که درباری آن از من نظر خواستید چنین مقدر شده است. وقال للذي ظن أنه ناج
منهم اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. و یوسف به آن کسی از 2 نفر که دانست رهایی می‌یابد گفت مرا نزد سرورت یاد کن. ولی شیطان یاد کردن او را نزد سرورش از خاطر او برد. پس یوسف چند سال در زندان باقی ماند. وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. و پادشاه گفت همانا من در خواب 7 گاو چاق را دیدم که 7 گاو لاغر آنها را میخورند و 7 خوشه سبز و 7 خوشه دیگر را خشک میبینم. ای بزرگان درباره خوابم نظر دهید اگر خواب را تعبیر میکنید. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. اینها خوابهای آشفته و پریشان است و ما از تعبیر خوابهای پریشان آگاه نیستیم. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. و یکی از آن 2 نفر که نجات یافته بود بعد از مدتی یوسف را به یاد آورد گفت من شما را از تأویل آن خبر می دهم، پس مرا به سوی جوان زندانی بفرستید. یوسف ایها الصدیق افتنا فی 7 بقرات ثمان یأکلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر یابسات لعلی ارجع الی الناس لعلهم یعلمون. چون نزد یوسف آمد گفت یوسف ای مرد راستگو درباره این خواب که 7 گاو چاق 7 گاو لاغر آنها را میخورند و 7 خوشه سبز و 7 خوشه دیگر خشک برای ما نظر بده تا من به سوی مردم باز گردم شاید آنان با خبر شوند. قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. یوسف گفت 7 سال پی در پی زراعت کنید، پس آنچه را درو کردید جز اندکی که میخورید بقیه در خوشه اش باقی بگذارید. ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. سپس بعد از آن 7 سال سخت قحطی می آید که آنچه را برای آن سالها ذخیره کرده اید می خورید جز اندکی از آنچه که برای بذر ذخیره خواهید کرد.
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. سپس بعد از آن 7 سال سالی فرا می رسد که باران فراوانی نصیب مردم می شود و در آن سال مردم افشردنی ها را می فشارند. وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. و پادشاه چون این تعبیر را شنید گفت او را نزد من بیاورید. پس چون فرستاده پادشاه نزد او آمد، یوسف گفت به سوی سرورت بازگرد. پس از او بپرس ماجرای زنانی که دستهای خود را بریدند چه بود. قطعاً پروردگارم به نیرنگ آنها آگاه است. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. پادشاه آن زنان را خواست و گفت جریان کارتان چه بود هنگامی که یوسف را به سوی خود دعوت دادید؟ گفتند پناه بر خدا، ما هیچ گناهی بر او ندانسته ایم. در این هنگام همسر عزیز گفت اکنون حق آشکار شد. من بودم که او را به سوی خود خواندم و خواهش مرا رد کرد و بیگمان او از راستگویان است. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. این سخن را بدین خاطر است تا عزیز بداند که من در نهان به او خیانت نکرده ام و اینکه خداوند مکر خائنان را به هدف نمیرساند. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. من هرگز نفس خود را تبرئه نمی کنم. بیشک نفس اماری انسان پیوسته به بدی فرمان می دهد مگر آنچه پروردگارم رحم کند. بیگمان پروردگارم آمرزنده مهربان است. وقال الملك ائتوني به استخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. و پادشاه گفت او را نزد من بیاورید تا او را مخصوص خود گردانم. پس چون یوسف نزد او آمد و با او صحبت کرد، پادشاه گفت تو امروز نزد ما صاحب مقام والا و امین هستی. قال جعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. یوسف گفت مرا بر سرپرستی خزائن زمین قرار بده که من نگهدارنده ای آگاهم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء
ولا نضيع أجر المحسنين. و این گونه به یوسف در آن سرزمین تمکن و قدرت دادیم. از آن سرزمین هر جا که می‌خواست منزل می‌گرفت. ما رحمت خود را به هر کس که بخواهیم میرسانیم و پاداش نیکوکاران را ضایع نمی‌کنیم. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. و یقینا پاداش آخرت برای کسانی که ایمان آوردند و پرهیزگاری می‌کردند بهتر است. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. و چون سرزمین کنعان را خشکسالی فرا گرفت، برادران یوسف برای تهیه گندم به مصر آمدند. پس بر او وارد شدند، آنگاه او آنان را شناخت در حالی که آنها او را نشناختند. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. پس چون بارهایشان را آماده کرد به آنان گفت آن برادری که از پدرتان دارید نزد من بیاورید. آیا نمی بینید که من پیمانه را تمام می دهم و من بهترین میزبان هستم؟ فَإِن لَّمْ تَأْتُونِي بِهِ فَلَا كَيْلَ لَكُمْ عِندِي وَلَا تَقْرَبُونَ. پس اگر او را نزد من نیاورید، نه پیمانه ای نزد من خواهید داشت و نه به من نزدیک شوید. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. گفتند ما درباره او با پدرش با اصرار گفتگو خواهیم کرد و مسلماً این کار را می‌کنیم. وقال لفتيانه جعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. و یوسف به غلامانش گفت سرمایه‌شان را در بارهایشان بگذارید، شاید هنگامی که به سوی خانواده خود بازگشتند آن را بشناسند، شاید بازآیند. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. پس چون به سوی پدرشان بازگشتند گفتند ای پدر ما، پیمانه از ما باز داشته شده است، پس برادرمان را با ما بفرست تا سهمی بگیریم و بیگمان ما نگهبان او خواهیم بود. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. یعقوب گفت آیا شما را بر او امین دانم همان گونه که پیش از این نسبت به برادرش امین داشتم؟ پس خداوند بهترین نگهبان است و او مهربانترین مهربانان است. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا
ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. و چون بار خود را گشودند سرمایه‌شان یافتند که به آنها بازگردانده شده است. گفتند ای پدر ما دیگر چه می خواهیم؟ این سرمایه ماست که به ما بازگردانده شده است. پس او را با ما بفرست و برای خانواده خود آذوقه می آوریم و برادرمان را حفظ می کنیم و یک بار شتر افزون خواهیم آورد. این پیمان برای عزیز مصر کار آسانی است. قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. یعقوب گفت هرگز او را با شما نمی فرستم تا آنکه به نام خدا به من پیمان دهید که حتما او را به نزد من باز خواهید آورد مگر اینکه قدرت از شما گرفته شود. پس چون پیمان استوار به او دادند یعقوب گفت خداوند بر آنچه میگوییم نگهبان است. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. و همچنین به آنها گفت ای پسران من از یک در وارد نشوید بلکه از درهای متفرق داخل شوید و من نمیتوانم چیزی از قضای خداوند از شما دفع کنم. حکم تنها از آن خداست، بر او توکل کرده ام و همه متوکلان بر او توکل کنند. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. و چون به همان گونه که پدرشان به آنها دستور داده بود داخل شدند، این کار نمیتوانست چیزی از قضای خداوند را از آنان دفع کند جز حاجت و خواهشی در دل یعقوب که آن برآورده شد و بیگمان او علمی داشت که ما به او آموخته بودیم ولیکن بیشتر مردم نمیدانند. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. و چون برادران بر یوسف وارد شدند برادرش بنیامین را نزد خود جای داد و گفت بدون شک من برادر تو یوسف هستم، پس از آنچه آنها انجام میدادند اندوهگین مباش. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
پس هنگامی که بارهای آنها مهیا کرد، جام را در بار برادرش گذاشت. سپس ندا دهنده ای ندا داد: ای کاروانیان، بدون شک شما دزد هستید. قالوا واقبلوا عليهم ماذا تفقدون. به طرف آنها رو کرده و گفتند: چه چیز گم کرده اید؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. گفتند پیمانی پادشاه را گم کرده ایم و هر کس آن را بیاورد یک بار شتر جایزه دارد و من ضامن این وعده هستم. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. گفتند به خدا سوگند شما میدانید که ما نیامده ایم تا در این سرزمین فساد کنیم و ما هرگز دزد نبوده ایم. قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين. آنها گفتند پس اگر دروغگو باشید کیفرش چیست؟ قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين. گفتند کیفر کسی که آن پیمان دربارش پیدا شود پس خودش کیفر آن خواهد بود که برده شما خواهد بود. ما این گونه ستمکاران را کیفر می دهیم. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. پس شروع به جستجوی بارهای آنها پیش از بار برادرش پرداخت. آنگاه آن را از بار برادرش بیرون آورد. این گونه برای یوسف چاره اندیشی کردیم. او هرگز نمی توانست در آیین پادشاه برادرش را بگیرد مگر آنکه خدا بخواهد. درجات هر کسی را بخواهیم بالا میبریم و بالاتر از صاحب علمی داناتری است. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. برادران گفتند اگر او دزدی کرده است تعجب ندارد. برادرش نیز پیش از این دزدی کرده بود. پس یوسف آن سخن را در دل خود پنهان داشت و برای آنها آشکار نکرد. در دل خود گفت شما از نظر منزلت بدترین مردم هستید و خداوند به آنچه توصیف می کنید آگاه تر است. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه
إنا نراك من المحسنين. گفتند ای عزیز، همانا او پدر پیری دارد که از دوری او سخت ناراحت می شود، لذا یکی از ما را به جای او بگیر، بیگمان ما تو را از نیکوکاران می بینیم. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون. یوسف گفت پناه بر خدا که ما جز آن کسی که کالای من را نزد او یافته ایم دیگری را بگیریم، بیگمان در آن صورت ستمکار خواهیم بود. فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. پس چون برادران از او ناامید شدند، نجوا کنان به گوشه ای رفتند. برادر بزرگشان گفت آیا نمی‌دانید که پدرتان از شما به نام خدا پیمان گرفته است و پیش از این نیز درباره یوسف کوتاهی کرده اید؟ پس من هرگز از این سرزمین بیرون نمی‌شوم تا پدرم به من اجازه دهد یا خداوند درباره من داوری کند و او بهترین داوران است. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. شما به سوی پدرتان بازگردید و بگویید ای پدرجان، بیگمان پسرت دزدی کرد و ما جز به آنچه میدانستیم گواهی ندادیم و ما از غیب آگاه نبودیم. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. و از مردم شهری که در آن بودیم و از کاروانی که با آن بودیم بپرس و بدون شک ما راستگو هستیم. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. یعقوب گفت حقیقت چنین نیست، بلکه هوای نفس شما کاری ناشایست را برای شما آراسته است. پس کار من صبر جمیل است، امید است خداوند همه آنها را به من بازگرداند، بیگمان او دانای حکیم است. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. و از آنها روی برگرداند و گفت افسوس بر یوسف و چشمان او از اندوه سفید شد، در حالی که سرشار از غم بود اندوه خود را فرو می برد. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا او تكون من الهالكين. گفتند به خدا سوگند پیوسته یوسف را یاد می کنی
تا آنکه سخت بیمار گردی یا بمیری. قال انما اشکو بثی و حزنی الى الله و اعلم من الله ما لا تعلمون. یعقوب گفت من شرح غم و پریشانی خود را تنها به خدا میگویم و به سوی او شکایت میبرم و از سوی خدا چیزهایی میدانم که شما نمیدانید. یا بنی اذهبوا فتحسسوا من یوسف و اخیه ولا تیأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. ای پسران من، بروید و از یوسف و برادرش جستجو کنید و از رحمت خدا ناامید نشوید، چرا که جز گروه کافران کسی از رحمت خدا ناامید نمی شود. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. پس چون به مصر رفتند و بر او وارد شدند گفتند ای عزیز، به ما و خاندان ما سختی و ناراحتی رسیده است و اینک کالای ناچیز و اندکی با خود آورده ایم، پس پیمانه را برای ما کامل کن و بر ما صدقه و بخشش کن، بیگمان خداوند بخشندگان را پاداش می‌دهد. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون. یوسف گفت آیا دانستید با یوسف چه کردید هنگامی که نادان بودید؟ قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. برادران گفتند آیا به راستی تو همان یوسفی؟ یوسف گفت آری من یوسفم و این برادر من است. یقینا خداوند بر ما منت گذاشت، همانا هر کس پرهیزگاری کند و صبر نماید، بیگمان خداوند پاداش نیکوکاران را ضایع نمی کند. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. برادران گفتند به خدا سوگند یقینا خداوند تو را بر ما برتری داده و حقا ما خطاکار بودیم. قال لا تثریب علیکم اليوم یغفر الله لكم وهو ارحم الراحمین. یوسف گفت امروز هیچ سرزنشی بر شما نیست، خداوند شما را می آمرزد و او مهربانترین مهربانان است. اذهبوا بقمیصی هذا فألقوه على وجه ابی یأت بصیرا وأتونی بأهلکم اجمعین. این پیراهن مرا ببرید و بر چهره پدرم بیندازید تا بینا گردد و همه خانواده خود را نزد من بیاورید. ولما فصلت العیر قال ابوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
و چون کاروان از سرزمین مصر جدا شد و حرکت کرد، پدرشان به اطرافیان گفت یقینا من بوی یوسف را می‌یابم، اگر مرا به کم عقلی نسبت ندهید. قالوا تالله إنك لفی ضلالك القدیم. آنها گفتند به خدا سوگند بیگمان تو در همان اشتباه دیرینه‌ات هستی. فلما ان جاء البشیر القاه على وجهه فارتد بصیرا قال الم اقل لكم إني اعلم من الله ما لا تعلمون. پس چون بشارت دهنده آمد و آن پیراهن را بر چهره او افکند، ناگهان بینا شد. گفت آیا به شما نگفتم که من از سوی خدا چیزهایی میدانم که شما نمیدانید؟ قالوا یا ابانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئین. گفتند ای پدر ما، برای ما درباره گناهانمان آمرزش بخواه، بیگمان ما خطاکار بودیم. قال سوف استغفر لكم ربی إنه هو الغفور الرحیم. یعقوب گفت به زودی برای شما از پروردگارم آمرزش می‌طلبم، بدون شک او آمرزنده مهربان است. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. پس چون بر یوسف وارد شدند، او پدر و مادرش را در آغوش گرفت و نزد خود جای داد و گفت همگی به مصر درآیید، اگر خدا بخواهد در امن و امان خواهید بود. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. و پدر و مادر خود را بر تخت نشاند و همگی برای او به سجده افتادند و یوسف گفت ای پدر جان، این تعبیر خوابم است که از پیش دیده بودم. پروردگارم آن را راست گرداند و تحقق بخشید. یقیناً به من نیکی کرد هنگامی که مرا از زندان بیرون آورد و شما را از آن بیابان به اینجا آورد، بعد از آن که شیطان میان من و برادرانم فتنه و فساد کرد. بیگمان پروردگارم به آنچه که میخواهد باریک بین است، همانا او دانای حکیم است. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. پروردگارا، بهره عظیمی از فرمان روایی به من عطا کردی
و از علم تعبیر خوابها به من آموختی. پدید آورنده آسمان ها و زمین، تویی کارساز من در دنیا و آخرت. مرا مسلمان بمیران و به شایستگان ملحق فرما. ذلك من انباء الغیب نوحیه الیک وما كنت لديهم اذ اجمعوا امرهم وهم يمكرون. ای پیامبر، این از خبرهای غیب است که به تو وحی می‌کنیم و هنگامی که برادران یوسف بد اندیشی می‌کردند و تصمیم گرفتند تو نزد آنها نبودی. وما اکثر الناس ولو حرصت بمؤمنین. و بیشتر مردم و اگرچه بر ایمانشان حرص ورزی مؤمن نخواهند بود. وما تسألهم عليه من اجر ان هو الا ذکر للعالمین. و تو بر این دعوت از آنها پاداشی نمی طلبی، آن جز پندی برای جهانیان نیست. وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. و چه بسا نشانه ای در آسمان ها و زمین وجود دارد که آنها از کنارش می‌گذرند و از آن روی می‌گردانند. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. و بیشتر آنها به خداوند ایمان نمی‌آورند مگر اینکه آنان مشرکند. افامنوا ان تأتيهم غاشية من عذاب الله او تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. آیا ایمن هستند از اینکه عذاب فراگیری از سوی خدا به سراغ آنها بیاید یا ناگهان قیامت به سراغشان آید در حالی که آنان بیخبرند؟ قل هذه سبیلی ادعو الى الله على بصیرة انا ومن اتبعنی وسبحان الله وما انا من المشرکین. ای پیامبر، بگو این راه من است، من با بصیرت کامل به سوی خدا دعوت می کنم و کسانی که از من پیروی کردند نیز چنین می کنند و خداوند پاک و منزه است و من از مشرکان نیستم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا افلا تعقلون. و ما پیش از تو نفرستادیم جز مردمی از اهل قریه ها که به آنها وحی می کردیم. آیا مشرکان در زمین سیر نکردند تا ببینند عاقبت کسانی که پیش از آنها بودند چگونه بود؟ و یقینا سرای آخرت برای کسانی که پرهیزگاری کردند بهتر است. آیا نمی اندیشید؟ حتی اذا استیأس الرسل وظنوا انهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
کافران پیوسته به انکار خود ادامه دادند تا آنگاه که پیامبران از قومشان ناامید شدند و مردم پنداشتند که به آنها دروغ گفته شده است. در این هنگام یاری ما به سراغشان آمد، پس هر کس را که خواستیم نجات یافت و عذاب ما از قوم گنهکار باز نخواهد گشت. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. یقینا در داستانهایشان عبرتی برای خردمندان است. این قرآن سخنی نبود که به دروغ بافته شود، بلکه تصدیق کننده کتاب هایی است که پیش از آن است و بیان کننده هر چیز است و هدایت و رحمت برای گروهی است که ایمان می آورند.